برنامه منبر با سعید احسان جلالیان. درود سامیان ارجمند، هواداران برنامه‌های مستقیم رادیوی امروز، روز و روزگارتان به خیر و شادی باشد. برنامه منبر از رادیوی امروز و چون هر وقت با شما هستم سعید احسان جلالیان. و شنونده های گرامی، چگونه که از خبرهای اخیر وابسته به کشور همسایه خبر دارید، بالاخره حکومت افغانستان به دست طالبان سقوط کرد. این قدرت پیدا شد به گروه طالبان که تواند تحت حکومت بگیرد. این حال شنونده های گرامی، من تماس گرفتم با استاد فخرالدین خالبه که چگونه که شما میدونید یک صحبتی که قبلا هم داشتیم، همین مسئله افغانستان بهتر و خوبتر تحلیل کرده ایستادن و این شب روز همیشه از چه حالتی میشه در جریان هستن و من میخوام که از ایشان بپرسم که خب بعد از اونه که حکومت افغانستان به دست طالبان سقوط کرد، آیا آرامش و افغانستان برخواهد گشت و اونقدر مردمی که گریزه شدن به خودی کابل و از اونجا در بعضن موردها در دیگر منطقه، آیا خب امنیت بر میگردد، ایشان به خانه های خودشان بر میگردند و اون نکته هایی که خودی طالبان گفته ایستادند که صلح و آرامش بر میگردد و خب کدام یک مشکل نخواهد شد، آیا این خواهد شد یا نه؟ سلام علیکم، با سلام های بسیار فراوان به شنوندگان رادیو امروز. خوشبختانه همین صبح که ما با کابل و دیگر ولایت افغانستان با دوستانم در تماس شدم، خبرهای خوش از اونجا میرسد. در حال حاضر اینکه همین شب در کابل خیلی آرام، وضعیت خیلی آرام بود. یگان تیرپرانی و پرواز طیاره های فرودگاه شنیده میشد و دیگر همه خوب وضعیت تحت نظارت بود و خیلی وضعیت خوب بود. و از ولایت های هم که خبران میرسد وضعیت تحت کنترل طالبان یا تحت سلطه طالبان بعد از اینکه خب امارات اسلامی گویا اعلان کردن. خب این یک اعلان هم تو سری دستی یک پیشتازی بود و این حال قبول نیست که تو افغانستان در امارات اسلامی علاقه قبول می شود یا نمی شود. و بیرق طالبان هم که در بالای ارگ زده شد، خب نشانی این بوده نمیتونه که در طالبان در افغانستان علاقه خب به قدرت رسیدند و قدرت رو در دست دارند. وضعیت حاضر این گونه است که دو گزینه است، یکی گزینه صلح و یکی گزینه جنگ که ما تمام منطقه، تمام دنیا، تمام انسانیت آزادیخواه و صلحجو میخواد که در افغانستان صلح شود. از جمله باور دارم که از 100% زیاد مردم تاجیکستان هم چنین آرزو رو دارند، چون افغانستان همسایه ماست، برادرای ما هستند، هم مذهب، هم دین، هم زبان و بسیار مشترکات تاریخی و فرهنگی داریم و این ما هستیم. اصلا افغانستان مردمی که اذیت میکشد مردمی همین ما هستند، مردمی آسیای مرکزی، مردمی به فرهنگ و به تاریخ نزدیک. گزینه صلح وضعیت این گونه است که طالبان ظاهرا اون چی که دیده می شود میخواهند که یک حکومت روی کار آورند که در آن حکومت حضور تمام اقوام و احزاب و خب رویه هایی که در افغانستان رویه های مؤثر یا تنظیم و حزب های مؤثر افغانستان سهم خود را بگیرند. البته این تعریفی که ما از طالبان مثلا داشتیم تا حاضر این تعریف بود که این یک گروه تندرو است، خب یک گروه زنستیز است، یک گروه ناقض حقوق بشر است، یک گروه است که خب در تحت سلطه آنها از سال 1996 تا 2001 مردم خیلی به اذیت روز میدیدند. اقتصاد افغانستان به درجه صفر پایین آمده بود و زندگی مردم افغانستان خب افغانستان را به یک جهنم زمینی تبدیل داده بودند. منتها از این یک روزی که طالبان در کابل هستند همچنین یک مناسبت دیده نمی شود و از یگان کس هم قصاص نگرفتند، یگان کس هم شلاق نزدند. خب هنوز اعلام نکردن که چه قانونا دارن، لیکن اعلامیه که مثلا در 15 فقره در 15 ماده اونها اعلام کردن بسیار یک اعلامیه بسیار خوب بود. مثلا در اونجا گفته می شود که تاجران میتوانند کار خود ادامه دهند، مکتبان میتونند کار خود ادامه دهند، تمام زندگی
مملکت مردم مسئول است. اگر یگون کس با مملکت شما چشم علاقه یگون سربازی مثلا طالب است یا دزد است هر کس است باید مردم مراجعت کنند و طالبان حتما مشکل اونا را حل میکنن. مثلا همین شب بینو با منابعی که من داشتم از اطرافی دکتر عبدالله اطلاع دادن که همین شب یک گروهی اندک بی‌نظم در اطراف خانه دکتر عبدالله پیدا شد و اونا شاید یکون نیتی بد داشتن که وقتی به طالبان خبر میدن طالبان یک گروهی منظم میفرستند و این گروه تا حاضر خانه دکتر عبدالله رو حمایت میکنه. خانه حمید کرزی رئیس جمهوری پیشینی افغانستان هم هست، هر دو در یک خانه هستند. خب اینا طالبان یعنی این رهبرایی که با آنها میجنگیدند رو خب حمایت میکنند. یعنی از اون شهادت میدهد که واقعا طالبان یک طالبان دیگر هستند در حال حاضر از روی این اطلاعی که حاضر ما در دست داریم. در دیگر مناطق افغانستان وضعیت دیگر خیلی مردم هر جا فرار میکنند ولی فرماندهان استاد عطا و دیگران در بلخ زیر اسارتند. در مزار شریف چندین رفیقان من اونهایی که خب از فرماندهان جناب استاد عطا محمد نور بودن و فرماندهانی که مارشال دوستم بودن اینا حاضر در اسارت طالبان ظاهرا هستند، لیکن با من واتساپ در دستشون است، همراه ما صحبت میکنند. خوب اندک طبی نگرانی دارن، منتها تلفن دارن، صحبت میکنن. حتی در یک جا همه مسئول همه اونها تحت حمایت طالبان قرار دارن. اینا میتونیم هم اسارت گوییم هم حمایت گوییم. یعنی اونها حرکت کردن نتوانند. آدمایی هستن که خب سلاحدار بودند، آدمایی هستن که با طالبان میجنگیدن. طالبان همینا رو حتی گفتن همین یک حپاق نزدن، حتی یک شلاق نزدن، حتی بازداشت کردند و آوردن در مزار جو کردند. این و اون معنی است که خب طالبان خشین سال 1996 و 2001 این مول تاریخ می شود و الهی که چنین شود. مردم افغانستان چی طالب است چی جمعیتی است، خب کدام حزب و فرقه که نباشد خدا کند که اینو بین هم یک سازش کنن، یک دولت بیارن و برای آینده ملت خود برای فرزندان خود یک کشور امن و آباد رو به وجود بیارن. وگرنه این چه روز است که بیچاره زن افغان شوهرش کشته میشد، پسرش کشته میشن، فرزندای پسر نبیره هاش فرزندای خود در کوچه میمونن، خونه‌شون در اثر جنگ ها تخریب میشود، نزدیکانشون کشته میشن، اینا میمونن در سر کوچه و کسب و کارشون گداگری. و تصور کنید یک کشور بسیار بزرگ افغانستان حاضر چنین حال دارد، در خیمه ها زندگی میکنن، 5 کس 6 کس زندگی میکنن. تصور کنید که اونا باید خوراک بزنن، اونها باید خواب روند، مرد از دختر است. خب تصور کنید یعنی فوجیه انسانی، فوجیه یک ساکن افغانستان است. مثلا اگر ما مردم آسیا مرکزی، ما اونهایی که همزبانشون هستیم، ما اونهایی که همدینشون هستیم نفهمیم، کسی دیگر درک کرده نمیتواند. بخصوص که دولت تاجیکستان بسیار سیاستی اندیشیده شده مثلا در افغانستان دارد که همیشه در جانب عدالت، در جانب نیروهای هم قرار گرفته است که آنها خب رسمی هستند. یکم دویم آنها مثلا نمیخواهند که در افغانستان یک نظام تندرو، یک نظام سازمانهای تروریستی و خشین و دشمنی خطرزا برای تمام منطقه و سر دولت آید. اکنون منتظر میشویم که خب همین شب روز حکومت موقتی طالبان چگونه شکل میگیرد، حکومت و در آن از این حکومت تا کجا نیروهای سیاسی در افغانستان راضی میشوند. استاد عطا محمد نور و دوستان که در این اواخر فرار کردند چون دیگر علاج نبود، آیا اینها هم بیایند جانشان در امن خواهد بود یا نه؟ و فکر شما از این برخورده که طالبان دارند؟ گپ این گونه است که درباره فرار استاد عطا محمد نور یا مارشال دوستم، ما خب شما مثلا در شبکه‌های اجتماعی میبینید که بعضی آدم‌ها از هوا مثلا صحبت میکنن، اصلا نمیفهمن قانونهای جنگ. قانونهای جنگ کجا؟ اصلا می افغانستان نمیفهمن که چی میگذرد. افغانستان یک کشور دسیسه ها است، بیچاره مردمش قربانی دسیسه ها. اگر ما هم اگر در تاجیکستان بعضی کارهای نمیکردیم، ما هم اگر جنگ شهروندی ما ادامه پیدا میکرد، چقدر مثلا دسیسه سری ما هم میساختن و خیریت مثلا جنگ ما تمام شد. در افغانستان تصور کنید 40 سال به این سو اونقدر در دسیسه سازی در افغانستان قدرت ها ماهر شدگی هستند که
دسیسه که سری استاد عطا محمد نور و مارشال دوستم راه اندازی شده بود این بود که هر اینا زنده با اسارت طالبان رفتند و طالبان با تمام جهان با مردم افغانستان نشان دهند که این پیشواهای آنها این مردم هستند که این در اسارت هستند. حاضر مثلا اسماعیل خان یک اینترویو میدن که خب مردم ما تسلیم شدیم، یعنی اینها رو شخصیتشون به یک صفر برابر کردن معلوم میشد. با شخصیت اینها شخصیتی یا اعتبار ازبک ها و تاجیک ها در شمال افغانستان هم خب به درجه صفر پایین می اومد. فرار اینها به این آورده رساند که خب یک امیدواری برای در حال تغییر چهره کردن طالبان، خشن شدن طالبان یا با ظلم گذشتن طالبان، این دو نفر میتوانند که خب مقاومت رو علیه طالبان ادامه دهند. اکنون در حال حاضر از این سیاستی که طالبان دارن، مثلا طبق اطلاع من همین صبح بسم الله خان وزیر دفاع افغانستان در زمانی اشرف غنی، حاضرم وزیر دفاع برحال است این کس، این آدم رفت نزدیکی مارشال دوستم و استادتا که خب مشورت کنن که خب بیان به همین روند صلح به همین آینده همراه شوند. اگر اینا فرار نمیکردن با هر دو اینا هیچ کس محاسبه نمیکرد، طوری که با امیر صاحب اسماعیل خان محاسبه نشد. امیر صاحب اسماعیل خان همین شب رها شد، حاضر در شهر مشهد جمهوری اسلامی ایران قرار دارد. یعنی آدمی که وقتی اسیر میشوید تو علاقه شخصیتی تو شکست ترور میشد، هیچ اصلا چیزی نمیموند، از معامله های بزرگ سیاسی بیرون میشه. یعنی فرار دوستان و عطا محمد نور این نگاه داشتن آنها در معامله های بزرگ سیاسی بود. مثلا بعد از تلاش اسیر کردن آنها فرار شخصیت آنها بود. این به همون آنهایی که سادت‌ها رو مثلا فراری حساب میکنن یا مارشال دوستم یک فراری حساب میکنن، خب اونا باید درست همین نکته رو درک کنن. بسیار به مانند گوساله های سیاسی اندیشرانی نکنن که اینا فرار کرد، این ترسید، خیانت کرد. طالبان یگان نفر رو نکشتند، یعنی نفر اینا نکشتند. واقعا اگر اینا جنگ را ادامه میدادن، همین گونه یک شرایطی که برای صلح در افغانستان فراهم شد فراهم نمیشد. یعنی فرار آنها بسیار یک فرار خوب و مقاومت نکردن آنها کاری درست بود. بله. این خلاصه از نگاه امروز. در عکس حال من وقتی در باره گزینه جنگ صحبت کردم، حاضر ولایت پنجشیر کاملا از طالبان آزاد است. در ولایت پنجشیر تمام نیروها گنرال های مجرب جنگی افغانستان جمع شده هستند. در ولایت پنجشیر قریب 15,000 نفر بینا به اطلاعاتی که مثلا من دارم از خود پنجشیر، جنگیان آماده جنگ با طالبان هستند. اکنون همین بودن همین نیرو هم در افغانستان در حال حاضر بسیار به نفع کار است. اونا بعضی زیاده‌روی هایی که مثلا طالبان میتوانن کردن، مثلا شناندن امارات به جای جمهوریت، جاری کردن قانون‌های اصلی میانگی، این نیرو میتواند که صدای اعتراض بلند کند و از همین کار طالبان یکروی و زیاده‌روی و تمامیت خواهی یا یکتازی طالبان جلوگیری میکند. یعنی در افغانستان واقعا یک شرایط بهترین برای رسیدن به پیدا شده است. خب با پنجشیر یک معامله کنند، حکومتی که نو می شود، حتما حکومت انتقالی، با پنجشیر یک معامله میکنند، همین یک یک مصالحه می انشالله به سرزمین افغانستان صلح خیلی نزدیک است، بوی صلح میرسد. مگر اینکه خب نیروهای خارجی بسیار قدرت هایی که راضی نیستند از بوده میتوانند ناراضی از چنین وضعیت، خب بعد دست اقدام ها نزنن. از روی تحلیل های من اون قدرت هایی که در افغانستان دست دارن، امریکا، روسیه تو قدرت اساسی، سعودی، ایران، پاکستان، چین، این حاضر در یک خب قریب به یک اتفاق رسیدگی، به یک توافق رسیدگی هستند که در همین کشور صلح شود. و همین رفتار طالبان، رفتار بسیار مسالمت آمیز، صلحجویانه طالبان نسبت به مردم هم از بازگویی از همین واقعیت میکند و خدا کند که واقعا همین شرایط یا یک فرصت خیلی تاریخی مساعدی که برای افغانستان فراهم شده است، خداوند همین رو برای مردم افغانستان به خیر انجام. مشکل در همین بود که اینجا طالبا همیشه خوب در رقابت بودن، ولی طالبا که آمد و با اینا که مذاکره کردند، خب دیگر مشکل از بین خواهد رفت. یعنی
هر گونه بیدادگری ها؟ سید احسان، یکم که طالبان یک نیروی نیابتی هستند، تا همین وقت بودند. اینا طبق برنامه پاکستان و دیگر قدرت ها کار میکردن. ایران، عربستان سعودی، این حواظ بعد از اینکه سال گذشته صلح کرده بودن با امریکا، با امریکایی هم خب یک برنامه های منتها برای اینا یک فرصت فراهم شد که قسمتی واقعا وطن دوست داشت، قسمتی که برای وطنش دلش میسوزد، قسمتی که خطاگوی خودشون رو تحلیل کرده فهمیدن که اینو سال 96 2001 چی خطا کردن و برای چی مردم اونها رو قبول نکرد تا حاضر مردم اونها رو بد میبیند. این قسمتش بسیار امکان خیلی خوب اینها فراهم شد که دیگه بندیگر نیروها سر یک میز مذاکرات نشسته به یک صلح رفتن. خب طالبان اگر مثلا کمترین یک عقل انسانی داشته باشن به اون شیوه سالهای آخر سالهای 90 باید کار نکنن. اینا واقعا از در این عصر 21 است، واقعا از در یک مدارا، از در پیشرفت، از در ترقیات، از روزنی همین ترقیات و پیشرفت و عصر 21 به افغانستان و وطن خودشون نگاه کنن، رشد وطن خودشون مثلا فکر کنن. این فهمن که مردم بیچاره افغانستان 40 سال برای این کشته، زخمی، فراری، دربدر نشد که باز بیاد به یک رژیم میزند که از در سطح عصر میانه باشد و قانونهای عصر میانه که زندگی کنند. اگر همین چنین یک رژیم طالبان میخواد در قدرت بیارد، این رژیم را نه ایران قبول دارد، نه کشورهای آسیا مرکزی قبول دارد، نه همون امریکا قبول دارد، نه روسیه و نه چین و دیگر. اینا همین واقعیت باید فهمن. یعنی اینو باید کاری نکنن که افغانستان رو دیگر باره به یک پایگاه افراطیت، اکستریمیسم و سازمان های تروریستی تبدیل دهند. و اون بچه های هم هستن که از القاعده و از جنگی های مثلا تروریستی که از القاعده و کشورهای آسیا مرکزی تمام دنیا هستن در افغانستان. بهترین گزینه برای آنها این می شود که در افغانستانی که حاضر خب انشالله آینده راست می شود، جور می شود یا ساخته می شود، همینا یک شهروندی، یعنی اینا گون که خب به حیات ملکی برگردن، در همونجا زندگیشون راست کنند. یعنی افغانستان نباید برای جهان مشکل ایجاد کند و جهان نباید برای افغانستان مشکل ایجاد کند. بگذار جهان بگذارد که افغانستان به کار خود باشد، افغانستان هم بگذارد که مثلا منطقه جهان خب یک نفس آزاد کشند. در افغانستان یک کشور امن و آباد و پیشرفت و همین چهارراهی اقتصادی تجارتی که باعث پیشرفت آسیای مرکزی می شود، افغانستان چنین یک کشور باشد. نباید این کشوری باشد که در اونجا مثلا کودکش محکوم به کشتن و قتل و دربدری و بی مکتبی و بی سوادی باشد، بدنش مثلا یک مال و یک کنیز و یک انسان بی حقوق و حیوان حتی مراجعه شود. مردش هم مثلا یک شرایطی داشته باشه که برای فرزنداش کار کنه و یک پارانوم پیدا کنه. جامعه جهانی بخصوص ما مردم این منطقه باید خیلی تلاش کنیم که همسایه های ما روز و روزگار خوب داشته باشند، یک زندگی خوب داشته باشند. بعد طالبان هم شانس دارن، همین امکانات برای طالبان، برای تمام نیروهای سیاسی در افغانستان پیدا شد. این خیلی نباید ما فکر کنیم که طالبان وقتی که همه جا سقوط کرد به دست طالبان تمام خلاص طالبان همه را گرفتن. در تاریخ افغانستان این گونه ضبط‌های، این گونه اشغال‌ها زیاد بودند. پنشیر به جنگ آماده است، بامیان، نیمی بامیان به جنگ آماده است. در همین جا می شود مثلا یک مقاومت شکل گیرد ضد حکومت طالبان جنگ کند. یعنی در افغانستان نمی شود از راه جنگ مسئله را حل کرد. فقط یک راه است، راه صلح و چه قیمتی که نباشد. تشکر میکنم استاد برای یک صحبت خیلی پرمحتوا. سلامت باشند. و شنونده های گرامی، فخرالدین خالبک، روزنامه‌نگار، تحلیلگر مسائل افغانستان بودند که به چند سوال های ما و شما پاسخ گفتند و خب یک خوشبینی ها را از کابل برای ما و شما خب نوید دادند. خب با امید آرامش در منطقه و مخصوصا در افغانستان همسایه کشور، همزبان و همدینی ما میخوایم به برنامه نکته گذاریم و برنامه های دیگری ما ادامه خواهند کرد. در امان خدا.